این را بدانید که ما عزیز هم شدیم و در غم و شادی هم شریک شدیم با دو تا جمله که از ژرفهای و اعماق دلمان برخاسته. فقط دو تا جمله اینطوری ما را بی طاقت کرده نسبت به هم دیگر و عاشق و معشوق کرده و در غم و شادی همدیگر شریکمان کرده. فقط دو تا کلمه گفتیم، 1,200,000,000 نفر در آن واحد در شادی و غم و لبخند و اشک همدیگر شریک شدن. اون دو تا کلمه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. مگر غیر از این دوتاست؟ اگر این دوتا کلمه نبود جناب شیخ از پاکستان بلند میشد بیاد اینجا. همین دوتا کلمه است که این همه محبت تولید کرده، این همه عظمت آفریده، این همه عزت آفریده. میخوایم همدیگر رو بو بکنیم، از همدیگر سیر نمیشویم. زمانی از همدیگر سیر میشویم که معانی و محتوای این دوتا کلمه در دلهای ما کم رنگ بشوند. دیگه تحمل تو صورت همدیگر نگاه کردن رو نداریم. قدر این دوتا کلمه را بدانیم. اون چیزی که قبلا هم همینجا خوندم، سرود علامه اقبال لاهوری رحمه الله، چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم ہی ہم وطن ہے، سارا جهان ہمارا. نه تنها زندگان رو در کنار هم میگذاره و در شادی و غم هم شریک میکنه، بلکه با گفتن این دوتا کلمه، خوب دقت بکنید، مسلمانی که تو اون گوشه آفریقاست یا 1000 سال پیش فوت کرده، دستت بلند میکنید، از دلت بر نمیاد که برای خودت تنها دعا بکنید. تو دعاهامون چی میگیم؟ اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین. تو دعاهای خصوصیمون والمؤمنات الاحیا، همه زندگانی که کنار ما هستن و نمیبینیشون در اون گوشه آفریقا، در اون گوشه شرق آسیا، در اون گوشه آمریکا، در اون گوشه استرالیا. اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات. و حتی روز 17 بار در نماز میگوییم اهدنا الصراط المستقیم، برای همه دعا میکنیم. اگر بگی اللهم اهدنی، صیغه مفرد متکلم، برای خودت تنها به دل نمیچسبه. اگر مسلمانید باید بگی اهدنا، همه ما را. مسلمین و مسلمات، مسلمات کجا هستند؟ مسلمات اون طرف چادر شرم و حیانش هستند. اونها کارخانه های آدم سازی هستند، اونهایی هستند که رجال تربیت میکنند و با خونه های ایمانیشون و خداییشون و جهادیشون، زمانی که باردارن و بچه به شکل جنین هست با خونشون تغذیه میکنن، و وقتی که پا به دنیا میاد با شیر ایمانیشون اونها رو تغذیه میکنن. وقتی از شیر جدا شد با تقوا و تربیت ایمانیشون اونها رو تربیت میکنن. بعضی هدایا اونقدر نفیس و ارزشمنده نمیشه تشبیه به فرش های دستباف ابریشم کرد. اگر پدر و مادری
یک فرزند عالم و مفید و دلسوز برای جامعه اسلامی هدیه بکند، این بزرگترین هدیه هست. خواهرای مسلمان، مادرای مسلمان، امت اسلامی و جامعه انسانی از شما هدایای ارزشمند می‌طلبد. پدرم، برادرم، فرزند صالح بهترین هدیه به امت اسلامی است و بهترین هدیه برای رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز محشره. در روز محشره که پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند تزوجوا الولود الودود فانی مکاثر بکم الامم یوم القیامه. وقتی زن میگیرید، ازدواج میکنید، زنهایی که زیاد با مودتن و زیاد بچه دار میشن، نسلشون زیاده، اونها رو چه ازدواج بکنید که من افتخار میکنم به کثرت مؤمن و متدین امتم در روز قیامت. پس سروران عزیز، باید همه دست به دست هم تا ارزش ها را حفظ بکنیم و هدایتی که نصیبمون شده برای خود و فرزندانمون نگه بداریم. الله رب العزت و الجلال 2 تا پا داده. یک سوال، پا داده که شکم حمل بکنید؟ پا داده که فقط شکم رو حمل بکنید، این طرف و اون طرف ببرید و چشم و گوش و عقل و همه رو در خدمت شکم قرار بده و هر جایی که شکم گفت اونو ببره؟ الله 2 تا پا داده که برای منافع خودت و برای منافع خواهر و برادر مسلمان و انسان حرکت بکنید. الله 2 تا پا داده که عقل رو حمل بکنه و دل با محبت رو حمل بکنه و ببره این طرف اون طرف برای خدمت کردن و مهربانی کردن و ترحم کردن و همکاری کردن و همیاری و تعاون کردن. قدر پا رو باید دونست و هدف از پا رو باید فهمید. این انسان راه رفتن پرندگان را در آسمان از خود پرندگان بهتر یاد گرفته، راه رفتن ماهی ها رو در دریا از خود ماهی ها بهتر یاد گرفته، راه رفتن حیوانات در دامنهای کوه ها از خود حیوانات بهتر یاد گرفته، اما راه رفتن خودش را فراموش کرده، چون که از راه به دور شده، چون که از جایی که راه رفتن بهش نشون میده فاصله گرفته. هر کلمه قرآن و هر کلمه حدیث نبوی شریف راه رفتن و روش راه رفتن در 50 سال 60 سال عمر و زندگی را به من و شما می آموزد. خب ظاهرا که البته هنوز نگفتن وقت تمامه، ولی خب من به همین قدر بسنده می کنم. حقیقتا ما حاضر بودیم که سهممون رو بدیم به مهمان ارزشمند و عزیزمون که واقعا نصیب شد دیدارشون و استماع کلام ربانیشون، ولی خب دوستان قبول نکردن، گفتن چند جمله‌ای مطالب انشاءالله در جلسه های دیگه. و این قاعده رو داشته باشید که انظر الی ما قال ولا تنظر الی من قال، نگاه کنید چی گفت، نگاه نکنید کی گفت، تا بتونید از همه استفاده ببرید. خودتون مرتبط به حق و کلام حق بدانید، مرتبط به افراد ندانید، چون افراد معلوم نیست فردا چه بشود. از همه شما التماس دعای خیر دارم و برای همه شما آرزوی موفقیت دارم. خداوند ما و شما و همه بزرگان ما و شما و همه خیرخواهان ما و شما را در هر کاری خاتمه به خیر بگرداند.